تو حیاط نشسته بودیم و هندونه میخوردیم با دایم که یهوی گربه پرید وسط حوضچه. دایم یه سنگ برداشت و زد به گربه. اون گربه مرد. ساعت 12 شب چند تا فرد ناشناس داییمو بردن. دایم از اون روز دیگه پیداش نشد. رفتیم پیش دعانویس و گفت که اون توی پاکستانه. وقتی که رفتیم دیدیمش تسخیر شده بود. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو با آیدی تلگرامی که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستانهای ترسناک شما هستیم. سلام، من آرمینم. 18 سالمه. همیشه فکر میکردم دایم بهروز یه آدم معمولیه، مثل همه مردای دیگه که توی فامیل داشتیم. ولی بعد از اون شب توی حیاط مادر بزرگم فهمیدم که هیچ چیز توی این دنیا عادی نیست. دایم 30 سالش هم نمیشد. دقیق ترشو بگم 27 سالش بود. ولی هر کی که نمیشناختش فکر میکرد 30 و خورده‌ای و رد کرده. نه اینکه پیر باشه، ولی ته چشماش همیشه یه خستگی خاصی بود، انگار که چیزی رو توی زندگیش گم کرده باشه. با این حال هر جا که بود جمع رو گرم کرد. از اونایی بود که همیشه میخندید، حتی به چیزای الکی. مهمونیای خانوادگی بدون شوخی‌ها و داستانه خنده‌دارش هیچ جذابیتی نداشت. دایم راننده ماشینای سنگین بود، با تریلی بار میبرد اینور و اونور. زندگیش خیلی عجیب بود، ولی همیشه تو جاده ها بود. یه وقتایی که چند هفته نمیدیدیمش یهو پیداش میشد، انگار که از یه سفر طولانی برگشته بود. مامانم میگفت از وقتی باباش فوت شده بهروز دیگه اون آدم قبل نیست. ولی اون شب همه چیز از یه قاچ هندوونه شروع شد. تابستون بود، از اون شبای گرم که حیاط مادر بزرگ بهترین جا برای نشستن بود. هوا شرجی بود، ولی یه نسیم خنکم بین درخت‌ها بود. دور هم نشسته بودیم، من، دایم، مادر بزرگم و پدر بزرگم. چراغ حیاط کم نور بود و یه گربه سیاه همون اطراف گوشه دیوار نشسته بود و به ما زل زده بود. پدر بزرگم یه دفعه شروع کرد به تعریف کردن. گفت یه چیزی بگم ولی نترسید. دایم خندید و گفت بابا تو که همیشه چیزای ترسناک میگی، بگو ببینم این بار دیگه چی شنیدی. پدر بزرگم یه نگاه به درختای توت قدیمی انداخت و گفت زمان بچگی من توی روستای آبشور یه حموم عمومی بود، قدیمی و زیرزمینی. یه روز که برف سنگین اومده بود رفتم اونجا تا دوش بگیرم. فقط یه چراغ داشت، اونم ته راهرو. صدای چک چک آب از همه جا می اومد. من دویدم چراغ رو روشن کردم که خیالم راحت بشه. ولی وقتی برگشتم سمت دوش یه صدایی از ته حموم قدیمی اومد. من و مادر بزرگم ساکت شده بودیم. هندوونه توی دستمون مونده بود. فقط صدای جیرجیرکای توی باغ می اومد. پدر بزرگم ادامه داد یه چیزی توی اون حموم بود، یه موجود بلند سیاه با دستای دراز و سینه هایی که روی شونهاش افتاده بود. چشماش برق میزد و توی تاریکی یه حس بدی بهم انتقال میداد. یه لحظه واسادم، ولی بعد وقتی دیدم اون سایه داره میاد سمتم پا شدم و دویدم بیرون، لخت توی برف. از اون روز دیگه پامو اونجا نذاشتم. دایم پوزخند زد و گفت بابا اینا همش الکیه، تو بچگی ترسیدی، اونم توی تاریکی. این چیزا فقط تو قصه هاست. و درست همون لحظه یه گربه سیاه پرید وسط حیاط. دایم از جاش پرید و ترسیده بود. یه تیکه سنگ برداشت و با تمام قدرتش پرت کرد سمت گربه. یه صدای ناله ضعیفی اومد. گربه بی حرکت افتاد کنار حوض. من و پدر بزرگم با وحشت زل زدیم به اون صحنه. دایم یه پافی کرد و رفت جلو. یه پلاستیک برداشت، گربه رو انداخت توش و برد انداخت بیرون توی خیابون. بعدم اومد نشست، دستاشو به هم کوبید، انگار که کار بزرگی کرده باشه. پدر بزرگم لباش لرزید، انگار که میخواست چیزی بگه ولی نگفت، فقط به دایم نگاه میکرد. چند ساعت بعد ساعت 12 شب بود. هنوز توی حیاط نشسته بودیم. دایم داشت با گوشیش برمیرفت. منم به آسمون پرستاره نگاه میکردم. یهو زنگ در به صدا در اومد. همونجا جا خوردیم. دایم بلند شد و رفت سمت در. گفت من در رو وا میکنم. در رو که باز کرد چند تا مرد با لباس شخصی اونجا ایستاده بودن. یکیشون که چهره سرد و بی احساسی داشت گفت بهروز باید با ما بیای. دایم خندید و گفت شوخی میکنید؟ کی هستین اصلا؟
مردا جواب ندادن، فقط با یه حرکت سریع دستای داییمو بستن و کشیدنش بیرون. من دویدم سمت در. هی دارین چی کار میکنین؟ ولی در با یه ضربه محکم بسته شد. پدر بزرگم هول شد و سریع دوید سمت در رو باز کرد، ولی دید که نیستن. هول شد و تلفنشو برداشت و سریع شماره پلیس 110 رو گرفت. چند دقیقه بعد وقتی که مامورای واقعی رسیدن به همون گفتن هیچ نیروی امشب اینجا اعزام نشده. داییم انگار که توی زمین فرو رفته بود. حالا چی؟ اون شب هیچ کس نتونست بخوابه. مادر بزرگم گریه میکرد. پدر بزرگم توی فکر فرو رفته بود و من داشتم به اون گربه سیاه فکر میکردم. یه حس بدی داشتم. یه حسی میگفت که فقط یه تصادف ساده نبوده. یه اتفاق افتاده بود. یه چیزی، یه نفر داشت انتقام میگرفت، ولی ما هنوز نمیدونستیم که چه وحشتی انتظارمونو میکشه. هیچ وقت اون شب رو فراموش نمیکنم. وقتی اون مردای مرموز داییمو بردن همه چی توی یه لحظه عوض شد. انگار زندگی از یه مسیر عادی کشیده شد سمت یه کابوس واقعی. اون شب خواب به چشم هیچ کدوممون نیومد. صبح که شد با چشمای پف کرده هممون رفتیم کلانتری. پدر بزرگم سعی کرد آروم بمونه، ولی توی صداش میشد استرس و حس کرد. گفت آقا ما نمیگیم دزدی شده، ولی خب در خونمونو زدن و گفتن پلیسن و بردنش. بعد شما میگین که از نیروی پلیس نبودن. پس کی بوده؟ افسر پلیس، یه مرد 40 ساله با سیبیلای جوگندمی آهی کشید و پرونده رو بست. گفت حاج آقا ما دیشب هیچ موردی نداشتیم تو اون محل، هیچ گزارشی از دستگیری یا حتی گشت زنی. تو کوچه شما هم هیچ چیزی ثبت نشده. مادر بزرگم گریه شدت گرفت. من دستمو مشت کردم. گفتم پس یعنی چی؟ همینطوری یه آدم غیب میشه؟ افسر با بی‌حوصلگی گفت ما پیگیری میکنیم، ولی تا وقتی که یک سر نخ نداشته باشیم نمیتونیم کاری کنیم. و همون موقع بود که فهمیدم اگه خودمون دنبال دایی نگردیم هیچ وقت قرار نیست که پیداش کنیم. یه هفته گذشت، هیچ خبری از دایی بهروز نشد. نه پلیس چیزی پیدا کرد، نه تماسی، نه نشونه‌ای. انگار که آب شده رفته توی زمین. پدر بزرگم بعد از کلی تحقیق بالاخره تصمیم گرفت که یه دعانویس رو بره ببینه. ما ایرانیا وقتی هیچ راهی باقی نمیمونه، یه چیزی توی وجودمونه میگه که شاید ماجرا فقط به این دنیا ختم نشه. اون دعانویس توی نیشابور زندگی میکرد. یه مرد حدوداً 60 ساله با ریشای سفید و یه عبای کهنه. خونش بوی عود و اسپند میداد. توی یه اتاق کوچیک نشسته بودیم. اون داشت چای میریخت و گفت خب بگین ببینم مشکل چیه؟ پدر بزرگم ماجرا رو تعریف کرد. از اون شب، از اون مرد، از ناپدید شدن داییم. منم یه چیزی ته دلم گفتم که بهتر اون گربه رو هم بگم. دعانویس همون لحظه چشماش یه جوری شد. چایو گذاشت و زمین و گفت تو گفتی گربه سیاه؟ گفتم آره. خب و بهروز اون گربه رو کشت درسته؟ منم سرمو تکون دادم و گفتم آره. دعانویس یه نگاه به پدر بزرگم کرد و گفت حاجی این موضوع معمولی نیست. اون گربه سیاه یه جن بوده. ما هاج و واج بهش نگاه کردیم. گفتیم جن یعنی چی؟ دعانویس یه نفس عمیق کشید و گفت ببینید بعضی از جنها به شکل حیوانات در میان. گربه سیاه از معروف ترینشونه، اما نکته اینه که اینا انتقام میگیرن. بهروز اون گربه رو کشت و جنها اونو بردن. مادر بزرگم بی صدا اشک میریخت. پدر بزرگم که اون لحظه ساکت مونده بود و با صدای لرزون از دعانویس پرسید یعنی کجا بردنش؟ خب دعانویس یه لحظه چشماشو بست و زیر لب یه چیزی گفت. موکل من گفت بهروز الان توی پاکستانه، حالش اصلا خوب نیست. اگه میخواین نجاتش بدین باید برین سراغ یه دعانویس قوی تر، کسی که اونجا باشه و بتونه کمکتون کنه. من داشتم دیوونه میشدم. پاکستان؟ داییمو بردم پاکستان؟ تو راه برگشت پدر بزرگم یه تصمیم مهم گرفت. گفت ما باید بریم پاکستان. بابام مخالف بود. مامانم که دیگه هیچی، از ترس فقط میگفت نریم، خطرناکه. بهروز که دیگه شاید بر نگرده. ولی پدر بزرگم تصمیمشو گرفته بود.
زنگ زد به یکی از دوستای قدیمی بهروز که توی پاکستان زندگی میکرد. اون ایرانی بود ولی چند سالی بود که اونجا زندگی میکرد و درس میخوند. اسمش احمد بود. وقتی تلفن رو جواب داد پدر بزرگم کل ماجرا رو گفت. احمد سکوت کرد و بعد چند لحظه گفت من چند روز دنبال بهروز میگردم، از اطلاعات اینجا میپرسم، ولی اگه هیچ نشونه ای ازش پیدا نکردم باهاتون تماس میگیرم و شما هم بیاین. ولی یه نفر هست که شاید بتونه کمک کنه، یه دانه‌نویس قوی. باید حضوری بیاین اینجا، خودتون ببینین و براش تعریف کنین. و همین شد که بلیط گرفتیم و رفتیم پاکستان. شب قبل از سفر حس عجیبی داشتم. یه چیزی به هم میگفت پاتو بیشتر از اینا دراز نکن، لقمه بزرگتر از دهنت بر ندار. این داستان بزرگتر از این حرف هاست. ساعت 2:30 شب بود که صدای چیک چیک ضعیف از حیاط اومد. همون صدایی که پدر بزرگم اون شب دربارش حرف میزد. بلند شدم رفتم سمت پنجره. یه چیزی دیدم که موی تنم سیخ شد. یه سایه‌ای بلند سیاه ایستاده بود کنار درخت توت، همون جایی که دایم گربه رو کشته بود. چشماش برق میزد و کم کم توی تاریکی محو شد. از وقتی اون سایه سیاه رو توی حیاط دیدم دیگه مطمئن شدم که این ماجرا فقط یه ماجرای معمولی نیست. یه چیزی داشت ما رو دنبال میکرد. یه چیزی بود که نمیخواست ما دایی بهروز رو پیدا کنیم. 3 روز بعد من و پدر بزرگم با یه پرواز رفتیم اسلام آباد. مامانم خیلی مخالفت کرد ولی بابام بالاخره راضیش کرد که این تنها شانسمونه. وقتی رسیدیم احمد همون دوست قدیمی پدر بزرگم و بهروز اون اومد دنبالمون. یه مرد قد بلند لاغر با ریشای مشکی و یه لبخند مهربون، ولی توی چشماش یه جور نگرانی عجیب موج میزد. اومد جلو به همون گفت حاجی خوش اومدین، ولی راستش من یه چیزی رو همون اول بذار بهتون بگم. پدر بزرگم نگاهشو بهش انداخت و گفت چی شده؟ احمد یه لحظه ساکت شد و بعد گفت از وقتی که شما گفتین دنبال بهروز میگردین منم شروع کردم پرسجو کردن. رفتم پیش پلیس، رفتم بیمارستانا، حتی رفتم سراغ هر چی که فکرشو کنید، ولی بهروز رو پیدا نکردم. هیچ ردی ازش نیست، انگار که هیچ وقت اینجا نبوده. من و پدر بزرگم بهش نگاه کردیم و گفتیم یعنی چی؟ چطوری ممکنه یه نفر بیاد پاکستان بعد هیچ اثری ازش نباشه؟ احمد آهی کشید و آروم گفت بهتون که گفتم این ماجرا معمولی نیست. احمد ما رو برد به یه محله قدیمی توی اسلام آباد. خیابوناش باریک بودن و خونه‌هاش آجری و کاهگلی و مردمش خیلی قدیمی خیز بودن. انگار فهمیده بودن ما اونجا غریبه ایم. دانه‌نویسی که احمد گفته بود یه مرد هندی بود که اسمش مولانا زاهد بود. خونش تاریک بود. بوی اسپند و عود توی هوا پخش شده بود و یه عالم کتاب و کاغذهای عجیب و قدیمی اطرافش بودن. خودش یه پیرمرد بود با ریشای سفید، ولی چشماش یه جوری بود انگار که خبر داشت. وقتی نشستیم نگاهی بهمون انداخت و گفت دنبال کسی میگردید؟ کسی که توسط اونا برده شده؟ من و پدر بزرگم یه لحظه به هم نگاه کردیم. گفتیم بله داییم، یه شب چند تا مرد بردنش و فهمیدیم که این ماجرا عادی نیست. مولانا زاهد چشاشو بست و زیر لب دعا خوند و یهو چشاشو باز کرد و گفت اون توی خونه نفرین شده است الان. من با تعجب گفتم کجا؟ دانه‌نویس یک کاغذ که روش یه نقشه قدیمی بود و باز کرد. گفت اینجا یه خونه قدیمیه، دقیقاً خارج از شهر. این خونه سال هاست که جن زده است. خیلیا واردش شدن و دیگه هیچ وقت بیرون نیومدن. پدر بزرگم آب دهنشو قورت داد و گفت یعنی بهروز اونجاست؟ دانه‌نویس سرشو تکون داد و گفت بله، ولی اگه برید باید بدونید رفتنتون با خودتونه ولی برگشتتون دست خدا. ما همون شب تصمیم گرفتیم که بریم. احمدم با همون اومد و دانه‌نویسم گفت همراهیتون میکنم. ولی وقتی رسیدیم اونجا یه عمارت قدیمی و نیمه خراب شده بود، درش قفل بود. احمد لگد زد و با یه تق بلند در باز شد. پشت سرمون نگاه کردیم، انگار که همون سایه دوباره دنبالمون بود. مولانا زاهد گفت اگه آماده اید وارد بشید، ولی یادتون باشه اینجا جای شوخی نیست. و ما وارد تاریکی شدیم. وقتی پا توی اون خونه گذاشتیم
انگار وارد یه دنیای دیگه شدیم. هوای داخلش خیلی سنگین و خفه بود. هیچ چراغی اونجا نبود، فقط نور ضعیف ما که از پنجره‌های شکسته می اومد و سایه‌های ترسناکی روی دیوارا مینداخت. دانویس اول از همه وارد شد. یه تسبیح که مهرهاش سیاه و درخشان بودن توی دستش چرخ میداد و زیر لب یه چیزایی میخوند. پدر بزرگم هم چراغ قوه گوشیشو روشن کرد و روی دیوارا گرفت. دیوارا پر از نقش‌های عجیب و غریب بودن، علامت‌هایی که شبیه نوشته‌های قدیمی بودن، ولی هیچ کدوم به زبون آدمیزاد نبودن. احمد که پشت سرمون می اومد آروم گفت یه حسی دارم، انگار یکی داره ما رو میبینه. منم دقیقاً همون حس رو داشتم. ما آروم توی راهروها جلو میرفتیم. زمین زیر پامون صدا میداد، انگار که این خونه سالها بود کسی توش پا نذاشته بود. بعد از چند دقیقه رسیدیم به یه سالن بزرگ وسط خونه. یه عالمه شمع نیمه سوخته دور تا دور به شکل دایره چیده شده بود. داخل دایره یه علامت بزرگ روی زمین کشیده شده بود، یه ستاره وارونه. مولانا زاهد وقتی اینو دید نفسش بند اومد و گفت این حلقه احضاره. اینا خواستن یه چیزی رو اینجا بیارن. پدر بزرگم پرسید اون چیز چیه؟ اومده؟ دانویس با صدای آرومی گفت فکر کنم حسش میکنم، اومده، اینجاست. یه در چوبی انتهای سالن بود، در ترک خورده بود و یه باد سرد از لای درزاش می اومد. احمد دستگیره رو گرفت و آروم هل داد و اونجا بود که دیدیمش. یه مرد با شنل سیاه، چشمای تاریک و خالی، زانو زده بود روی زمین. گردنش به طرز عجیبی چرخیده بود به عقب، انگار که استخون نداشت. ترسیده بودم. دایی بهروز بود، ولی نه اون دایی که من میشناختم. چشاش قرمز و وحشی بودن، پوستش به طرز غیر طبیعی پریده بود، انگار که رنگ نداشت، انگار که یه چیزی توی وجودش داشت زنده میشد. پدر بزرگم آروم گفت بهروز. یه لحظه سکوت کل اتاقو گرفت. بعدم یه صدای گوشخراش از دهن دایم بیرون اومد، جیغی که انگار از یه دنیای دیگه می اومد. هممون عقب رفتیم و همون لحظه یه دود سیاه عجیب از بدنش بلند شد و ما رو پرت کرد عقب. من با کمر خوردم به دیوار. صدای شکستن چیزی توی گوشم پیچید. مولانا زاهد فریاد زد اینو باید ببندیم، اون هنوز کامل تسخیر نشده ولی داره از دست میره. مولانا زاهد یه کتاب کهنه از توی عباش در آورد و کتابو باز کرد و شروع کرد به خوندن. یه دعای عجیب و نامفهوم. همین که دعا رو خوند دایم شروع کرد به جیغ زدن. چشماش از قرمز تبدیل شد به سیاه کامل، انگار که دیگه هیچ آدمی توش نمونده بود. من به سختی خودمو کشیدم عقب، دستام میلرزید. این دیگه دایی من نبود. دود سیاه بیشتری از بدنش بیرون اومد. پدر بزرگم داشت گریه میکرد ولی هیچ کاری از دستش بر نمی اومد. یه لحظه نور چراغ قوه احمد روی سقف افتاد. اونجا یه چیزی رو دیدم که قلبم از حرکت واساد. یه سایه غول‌پیکر با چشمای سفید و خالی روی سقف چسبیده بود و داشت به ما ظلم میزد. اتاق پر از دود سیاه شده بود، دیگه نمیتونستیم نفس بکشیم. اون سایه عظیم روی سقف چسبیده بود، چشمای سفید و بیروحش به ما دوخته شده بود. احساس کردم یه چیزی توی ذهنم زمزمه میکنه، یه صدا، یه زمزمه وحشتناک. برید، اینجا جای شما نیست، اون از آن ماست. من لرزید بدنم، تمام موهای بدنم سیخ شد. پدر بزرگم لباشو با استرس می جوید. احمدم که داشت عقب میرفت و زیر لب میگفت حاجی باید بریم، این چیزیه که نباید باش درگیر بشیم. ولی مولانا زاهد یه قدم جلو رفت، کتاب قدیمیش رو بالا گرفت و شروع کرد به خوندن بلندتر و محکمتر دعا. اون موقع بود که همه چی شروع شد. یه جیغ وحشتناک کل اتاق لرزوند. دایی بهروز یا اون چیزی که ازش باقی مونده بود با چشمای سیاه و بی‌انتها شروع کرد به تکون خوردن. بدنش یه لحظه از زمین بلند شد، انگار که یه دست نامری داشت میکشیدش بالا. مولانا زاهد سریع مشت از اون مهره های سیاهش رو پخش کرد روی زمین و فریاد زد پشت سر من وایسین، اینا ما رو نمیبینن ولی اون دعاها چشماشونو باز میکنه. ولی
خیلی دیر شده بود. سایه های سیاه شروع کردن به بیرون اومدن. از دیوارا، از گوشه کنارا، از ترک های سقف و زمین. یکی از اونا به سمت احمد حمله کرد. احمد فریاد زد، ولی قبل از اینکه بتونه حرکت کنه اون سایه پشت سرش پیچید و دور گردنش پیچید و شروع کرد به فشار دادن. چشمای احمد از وحشت باز شد، داشت خفه می شد. من بی اختیار دویدم سمتش و با تمام قدرت دستم آوردم سمت گردنش تا سایه را ازش جدا کنم. دستم از وسط اون موجود رد شد. سایه ها لمس نمی شدن، ولی اونا می تونستن ما رو لمس کنن. مولانا زاهد بلندتر دعا خوند. نور ضعیفی از اون مهره ها شروع کردن به درخشیدن. سایه ها یه لحظه ایستادن، انگار یه چیزی اونا رو عقب میروند. من نفس زنان احمد رو کشیدم عقب. پدر بزرگم هم اومد کمک و ما به سختی کشوندیمش پشت سر دانویس، ولی دایی بهروز هنوز داشت توی هوا شناور میشد. بدنش پیچ و تاب میخورد، انگار که یه چیزی داشت از درونش میومد بیرون. یه دود سیاه غلیظ از دهنش بیرون زد. سایه عظیمی که روی سقف افتاده بود جیغ زد. اون دیگه از آن شما نیست، اون برای ماست. ولی مولانا زاهد یه مشت از اون مهره های درخشان رو پرت کرد سمت دایی بهروز و اون موقع بود که یه نور سفید اتاق رو پر کرد. دود سیاه از بدن داییم خارج شد، پیچید به سمت سقف و مستقیم کشیده شد داخل اون سایه عظیم. اون موجود یه جیغ وحشتناک کشید، یه جیغی که گوشامونو به درد آورد و بعد ناگهان نابود شد. یه سکوت عجیب کل خونه رو گرفت. دایی بهروز با یه ضربه روی زمین افتاد. ما دیگه وقت تلف نکردیم. پدر بزرگم سری دایی بهروز رو کول کرد و با کمک احمد از اون خونه بیرون زدیم. مولانا زاهد آخرین نفری بود که اومد بیرون. قبل از اینکه در رو ببنده یه مهره دیگه پرت کرد داخل و یه چیزی زمزمه کرد و در رو با یه ضربه محکم بست. همه چی تموم شد. وقتی به بیمارستان رسیدیم دایی بیهوش بود. پزشکا گفتن که ضعف شدیدی داره، ولی زنده است. چند روز بعد وقتی به هوش اومد هیچ چیزی یادش نمی اومد. فقط گفت مدت‌ها توی یه جای تاریکی بوده، یه جایی که هیچ صدایی نبوده، هیچ تصویری، نمیتونسته هیچی ببینه. ما بعد از یه هفته برگشتیم ایران، ولی دایی بهروز هیچ وقت مثل قبل نشد. بعد از اون اتفاق دایی خیلی کم حرف شد، دیگه زیاد نمیخندید. همیشه یه جوری بود، همش تو فکر، یه جوری که انگار یه چیزی از اون شب باهاش مونده. و یه چیز دیگه هم بگم، هیچ وقت دیگه یه گربه سیاه رو نکشت. حتی وقتی که از توی کوچه رد میشد خودشو کنار میکشید، انگار که هنوز ترس داشت. داستان امشبمونم تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظرات خودتون رو هم درباره این داستان ها و ویدیوها برامون کامنت کنید. گربه سیاه از دل شب پرید، سنگی که خورد به او به خونش تپید. نیمه شب آمد در خانه را زد، مأموری که شد باعث دایی ناپدید. خدا یار و نگهدارتون.